با توبه گرگ پاک دامان نشود. از ترس خدا نماز ایمان نشود. خیام بگفت و خلق را چاره نشد. شهکار مگو که جهل درمان نشود. دید شیخی دختری زیبا و حالش شد خراب. بند تنبان شلش طرحی پلید افکار کرد. در پی دختر فتاد و راه را بر او ببست. دست بر تسبیح برد و این چنین گفتار کرد. گفت گیسوی تو بیرون است از محدود عرش. گفت شیخا هیز چشم بایدت افسار کرد. گفت چادر زینت زن موجبات پاکی است. گفت پاکی را نشاید چاره با چلوار کرد. من فرمان به کشور میدهم آنگاه تو. گفت باید گریه بر آن کشور بیمار کرد. گفت مهرت چند دختر صیغه فرمان خداست. گفت سگ ترجیح دارد بر تو تا دیدار کرد. گفت در زیر عبایم جای تو امن است و گرم. گفت باید بر عبای چون تویی ادرار کرد. گفت فرمان میدهم تا سنگ سارانت کنند. گفت باید مرد تا این خلق را بیدار کرد. گفت جای خواهرم هستی تو بدخلقی مکن. گفت تو با خواهرت هم صیغه را اصرار کرد. گفت شیخا جملگیتان را نه از گردن کم است. باید از ما تحتتان بر چوبه های دار کرد.